شب حسابی دل تو مثل سنگه دل من به تو بنده هنوزم تو رو میخوام بیا پیروز قشنگ. سلام، خوب هستی؟ بفرمایید در حالت خدمتم. چطوره؟ عزیز دلی ممنون. سلامتی؟ خدا رو شکر جونم. یه درل شارژی میخوام. خب نه اوستای فن نه، میخوام ابزارم تو دستم مثل پتک تور باشه. چی داری برام؟ اوستای فنی پر. این چیه هم حسابی؟ دارم به تو میگم یه درل شارژی ناب میخوام. اشغال اسباب بازی میذاری جلو من؟ پس معلومه که اهل دلی و یه ابزار حرفه‌ای میخوای. ببین مرد حسابی، هر گردی گردو نیست، هر زردی هم دیوالت نیست. به به، بفهم چی میذاری رو میز کارت مرد. این جملت سوسماست اساسی داشت. Susmaz gönlümün yarası Tüken Allah'ın belası kabul حالا اگه ساسماس هم نمون هارمالم داشت. هاربالن داشت. آره. این چیزی که میخوای اینجاه. حالا میتونیم با هم دیگه صحبت کنیم. بریم واسه معاملهش. بریم ببینیم چی داری تو این جبه داداش. این خوراک کارته، خیالت راحت باشه. خوراکم. تو ادامه ویدیو بازش میکنم، ویدیوشو میذارم، ویدیوشو ببین، مطمئنم که سفارش میدی. نه یکی، نه فقط واسه خودت، واسه کل رفیقا و آشناها و همکارات میخری. بریم ادامه ویدیو. بریم که داشته باشیم ببینیم چی داریم. بریم. درل شارژی میخوای سازندش برند دیوالت آمریکا باشه، موتور براشلس باشه، 18 ولت چکشی باشه، قیمت باقلوا، حرف نداره این درل شارژی. با این قابلیت هایی که گفتم 65 نیوتن متر گشت آورم بهشون اضافه کن دیگه، خودت ببین چه هیولاییه. بریم از داخل بسته‌بندی درش بیاریم. واقعا کسایی که برای کار سنگین و صنعتیشون نیاز به یه درل شارژی با کیفیت دارن، تو ادامه ویدیو با من همراه باشن. خب ویدیو از نزدیک محصول. اول ببینیم یه سری اطلاعاتی که روی بسته‌بندیش هست ببینیم چیه. 2 تا باتری، پایه شارژر، درل شارژی. کنار پایه شارژر نوشته 18 ولت، 14 و 4 12 18، یعنی تمام این باتری های دیوالت رو قابلیت شارژ داره با همین پایه شارژر. عکس خود محصول که از بسته در میاریم، منتظرش باشید که باز شود، دیده شود، بلکه پسندیده شود. عقب پسندیده شده البته. اینجا توی 2 تا سرعت مختلف گیربکسش گفته یکی 0 تا 500 دور، یکی 0 تا 1750 دور بر دقیقه سرعتشه. توی یه حالت 8500 ضربه، روی حالت 29750 ضربه حالت چکشیشه تا 29750. چراغ LED داره، 65 نیوتن متر گشت آور، 3 نظام 13 میلیمتر داره، 3 حالت هست: سوراخکاری، پیچ باز و بسته کردن، سوراخکاری چکشی. از اینجا بسته‌بندیش باز میشه. تازه اون ور خوشگلشو ندیدی، این ور خوشگلشو ببین. واو، بنازم به این نوشته، بنازم به این حکاکی، ماشاءالله. بریم بازشون. بذاریم بسته‌بندیشو در بیاریم بیرون. خب حالا وقت باز کردنشه. من عاشق این چفتاشم. صدا رو اصلا میبینیم. به به به. آقا زیر لفظی میخوام. شماره کارت میذارم، نفری 50 واریز کنید تا بازش کنیم. بریم بازش کنیم. واقعا اصلا نمیدونم چی بگم. بازش کنم یعنی واو، حرف نداره این درل شارژی. به به، چه طرحی، چه رنگی. به به، کیفیت ساخت خودت ببین. موتور براشلس،
چکشی، سوراخکاری، چکشی، پیچ باز و بسته کردن و حالتهای سوراخکاری، چکشی و حالتهای پیچ باز و بسته کردن با تورکمن. این چقدر نرم میچرخه. 2 سرعته، براشلس، چکشی، 18 ولت. واقعا بی‌نظیر این دره شارژی. واقعا عالیه. کلیدش گازیه، یه چراغ LED داره، چپگرد راستگرد دستگاه، 2 سرعت است، باتری 18 ولت XR روی این دستگاه است و برند دیوالت آمریکایی. واقعا حرف نداره. 2 باتریه که میتونی از 2 تا باتریش استفاده بکنی و یه پای شارژر فست شارژ داره که عکسش هم روی بسته‌بندیش بود. یه توضیح دیگه اینه کسایی که کار سنگین دارن از این دره شارژی میتونن به راحتی استفاده کنن. واقعا پوست دست آدمو میبره. که همین چند ثانیه دست من قرمز شد، داغ شد. حرف نداره، قدرتش عالیه. کسایی که کار سنگین و صنعتی دارن این دره شارژی رو از دست ندن. موتور براشلس چکشی 18 ولت با این قیمت نداریم. بهترین مدلی که میتونی بخری تا توی تخفیف هست ازش استفاده کن، چون تخفیفش تمام شه دیگه این قیمت هیچ جا گیرت نمیاد. این دره شارژی اصلی دیوالت. تمام امکاناتش رو بهتون توضیح دادم. ببین یه حالت خوش دستی هم داره. من الان دستمه احساس سنگینی نمی‌کنم اصلا باش، که این توی کار طولانی خودشو نشون میده. و این لاستیکایی که اینجا طراحی کرده ببین تمام جاهاییه که تو دستت درگیره و باعث میشه هیچ احساس خستگی موقع کار با این دستگاه نکنی. این جایی هم که می‌بینی همه برای حالت ضد ضربه‌ای که اگه پشتم بیفته حالا یه حالت ایمنی داره و جنس بدنه خیلی خوبی هم داره. نه درجه 1 میخوام باش برم بهتره. از همه یه دره شارژی میخوام. ساعت افتاد. آقا در برخوردی عجیب ساعت ما توسط دره شارژی افتاد. هیچیش نشد. نرم نصف شد و نصف بود. ایشالله که بوده. منم موشی تو بزنش کن. نه دیگه نره خوردم با بال میشه میکنیمش پشت سر بزن هر جا رفت. میخوام باهاش عشق بازی کنم. چی داری برم؟ اینجا نگاه کن چی داری برم. When it comes to drilling anything, power is what you need. The DeWalt Cordless Impact Drill, a great tool. It's a brushless drill that provides all the power and quality you'd expect from a DeWalt. It easily drills into wood, steel, and masonry. With 2 gear settings and a variable speed trigger, giving you all the control you need in forward and reverse. It can also be used as a driver with 15 clutch settings that'll prevent you from overdriving into any material. It's comfortable, lightweight, and has a keyless chuck for easy bit changes. It also has a work light for those low lighting conditions.